سلام به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز با هم دیگه میخوایم این کیف زیبا و قشنگ رو با هم دیگه ببافیم که من برای بافت این کیف حدوداً 200 گرم نخ کاغذی استفاده کردم. ابعاد کیف هم پهناش 39 سانتی متر و بلندی کیف حدوداً 30 سانتی متر. این کیف از 2 تا تقریبا مربع تشکیل شده و یه دونه کناره که جدا بافته میشه و به این مربع ها وصل میشه. 2 تا بند کاملا متفاوت داره که با همدیگه آموزشش رو خواهیم داشت. پس میریم با همدیگه آموزش رو شروع کنیم. خب برای شروع میایم و یک گره میزنیم و 40 تا زنجیره. این زنجیره هامون همیشه باید توی این کیف مضربی از 5 باشه. پس من 40 تا زنجیره میزنم. 40 مضربی از 5. 1 2 3 4 5. میرم 40 تا رو میبافم و برمیگردم. خب 40 تا زنجیره زدم. اگه دوست داشتین که اندازتون از اندازه کیف من بزرگتر یا کوچکتر باشه میتونین تعداد زنجیره ها رو کم یا زیاد کنید. خب الان باید برگردیم به پشت. ببینید ما از حلقه پشتی شروع میکنیم. توی زنجیره پنجم از پشت 1 2 3 4 5 توی این پنجمی میایم و پایه بلند پایه بلند میبافیم. یه دونه پایه بلند. این خودش این 4 تا زنجیره حکم یک پایه بلند رو داره. میایم همونجا توی این پایه که پایه بلند بافتیم 3 تای دیگه میبافیم. این یکی که بافتیم 2 3 4. پس 4 تا پایه بلند بافتیم که با این زنجیرهای اولمون میشه 5 تا پایه بلند. بعد نخ سر قلاب 4 تا پایه رها میکنیم. ببینید 1 2 3 4. توی پنجمی دوباره 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4. اینم از پنجمی. دوباره 4 تا رها میکنیم. 1 2 3 4 تا رها شده. توی پنجمی میایم دوباره 5 تا پایه بلند میبافیم و این کار رو تا آخر رجمون ادامه میدیم. پس 4 تا رها میکنیم. توی پنجمی 5 تا پایه بلند میریم میبافیم و برمیگردیم. خب ببینید رسیدید به آخر رجمون. 1 2 3 4 5 درست میفته روی زنجیره آخر. اینجا 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4. اینم از پنجمی. خب رج اول ما تموم شد. میریم رج بعدی. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و کار رو برمیگردونیم. ببینیم با این کاری نداریم. میریم روی این پایه 2 تا گیسباف رو میگیریم و 2 تا پایه بلند همونجا میزنیم. این یکی، اینم 2 تا. خب حالا میریم روی این دسته 5 تایی. روی اولینش ببینید این اولی هست.
2 تا گیس بافت رو میگیریم و همینجا 5 تا پایه بلند میبافیم. این 1، این 2، این 3، 4 و 5. دوباره میریم روی دسته بعدی. اینجا روی اولین پایه این قسمت میشه، روی گیس بافتش رو میگیریم و 5 تا پایه بلند میبافیم. 1، 2، 3، 4 و 5. دوباره روی 5 تای بعدی روی اولینش میریم، 2 تا گیس بافت رو میگیریم و 5 تا پایه بلند میبافیم. این کار رو ادامه میدیم تا برسیم به آخر رج. خب رسیدیم به آخر رجمون. ببینید این دسته 5 تایی هم ما رو اولیش 5 تا بافتیم. الان میایم، این 3 زنجیره هست درسته، روی این دسته 5 تایی روی این آخریه میایم و 2 تا پایه بلند میبافیم. 1، 2 و رو خود این 3 زنجیره 1، 2، 3 روی زنجیره بالاییش هم یه دونه پایه بلند میبافیم که این قسمت کارمون با این قسمت مثل هم بشه. الان رج اولی که بافتیم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. 8 تا دسته 5 تایی ما داشتیم برای رج اول. رج دوم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. 7 تا دسته 5 تایی داریم. یه 2 تایی و یکی این ور، یه 2 تایی و یکی هم این ور. پس این توی این باف رج‌های فرد و زوج با هم دیگه فرق میکنه. الان رج بعد که میخوایم ببافیم مثل این رج میبافیم. پس میریم برای رج بعد. 1، 2، 3. 3 تا زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. خب 3 تا زنجیره زدیم، کار رو برگردوندیم. این رج سوم مثل رج اوله، رج فردمون. میایم روی این دسته 5 تاییه، روی قسمت اولش این پایه اول 2 تا گیس بافت رو میگیریم و 5 تا پایه بلند میبافیم. این 2، این 3، 4 و اینم از پنجمه. دوباره میریم روی دسته 5 تایی بعدی، روی اولیش 5 تا پایه بلند میبافیم. این 1، این 2، 3، 4 و 5. دوباره میریم دسته بعدی، روی اولین پایه بلند 5 تا پایه بلند میبافیم. این کار رو تا آخر رج ادامه میدیم. خب رسیدیم به پایان رج. ببینین روی این قسمت این 2 تا پایه بلند روی اولی ما 5 تا پایه بلند بافتیم و روی این 3 تا زنجیره هم روی زنجیره بالاییش یه دونه پایه بلند میبافیم. میشماریم ببینیم چند تا دسته داریم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. مثل رج اول. اول رج هم یه پایه بلند، آخر رج هم یه دونه پایه بلند داریم. الان میریم برای شروع رج چهارم. خب برای شروع رج چهارم میایم 3 تا زنجیره میزنیم. این رج زوجه و مثل رج دومه. خب میایم روی این اولین پایه 2 تا پایه بلند میبافیم. 1، 2. پس رج‌های فردمون مثل همدیگه هستن، رج‌های زوج هم
مثل همدیگه. این 2 تا پایه بافتیم. ببینید مثل این دومین رجمون. الان دیگه میایم روی دسته 5 تاییه، روی اولیش 5 تا پایه بلند میبافیم. فقط اول رج هست که یه خورده متفاوته برای رجهای زوج و رجهای فرد. خب 5 تا زنجیرمون رو، 5 تا پایه بلندمون رو میبافیم. این سومی، 4 و 5 و دوباره میریم روی دسته بعدی، روی اولیش دوباره 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 و 5 و این کار رو تا پایان رج ادامه میدیم. خب رسیدیم به انتهای رجمون. ببینید توی این رج باید این 3 تا زنجیره هست، ولی قبل از اون روی این پایه 5 تایی ها روی آخرین پایهش میایم 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 اینم از دومی و روی این 3 زنجیره هم 1 2 3 روی سومیش میایم یه دونه پایه بلند میبافیم. گفتیم که رجهای زوج با رجهای فرد با هم دیگه فرق داره. پس این قسمت الان اول رجمون 3 تا زنجیره 2 تا پایه بلند هست، آخر رجمون هم همین. وسطش هم 1 2 3 4 5 6 7 7 تا دسته 5 تایی داریم. الان میریم برای رج بعد 1 2 3 و برمیگردیم. این رج مثل رج اوله. میایم روی این قسمت، این 5 تایی ها روی پایه اول 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 و 5 و روی دسته بعد هم روی اولیش 5 تا پایه بلند میبافیم. پس کلا این پترن بافت زوج داره و فرد. باید رج اول و رج دوم، ببینید رج اولش پایه بلنده، بعد 5 تا پایه. رجهای زوجمون ببینید میشه اولی پایه بلند، روی دومی هم 2 تا پایه بلند و این پترنا 1 2 3 4 5 6 7 است. در صورتی که رجهای فردمون 1 2 3 4 5 6 7 8 است. میریم با توجه به این موضوعی که گفتم که باید توجه کنیم که بافت رج اول و دوم یعنی با رجهای فرد و زوجمون با هم دیگه فرق میکنه. این پترن رو تا اندازه دلخواهمون میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان من 12 رج بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برای من بلندیش شد حدوداً 22 و نیم و پهناش هم شده 26 و نیم تقریبا. الان میخوایم دورگیری این قسمت رو دور تا دور این باف رو باید پای کوتاه ببافیم. نخمون رو قطع نمی کنیم، میایم از همینجا شروع میکنیم و این قسمت ببینید اینجا 2 تا پای کوتاه میبافیم، یه زنجیره میزنیم و اینجا 2 تا پای کوتاه 1 2. این نقطه اتصال اینجا هم باید یه دونه پای کوتاه ببافیم. میریم توی این فضای بعدی 2 تا پای کوتاه 1 2 و توی این نقطه ببینید اینجا این حفره کوچیک اینجا هم یه دونه پای کوتاه میبافیم. توی این فضاهای خالی 1 2 تا پای کوتاه میبافیم و این قسمت که محل اتصاله
یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این کار رو باید تا آخر اون بافت انجام بدیم، یعنی تا این قسمت. 1 2 این نقطه اتصال اینجا، ببینید اینجا هم یه دونه، رو هم میشه 3 تا پایه کوتاه، 2 تا توی این فضاها، یه دونم اینجا که با هم دیگه میشه 3 تا. این رو تا این قسمت میبافیم و برمیگردیم. خب ببینید دوستان، تا اینجا انجام دادیم. الان رسیدیم به این گوشه، اینجا میخواد کارمون برگرده. پس اینجا 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و 4. توی این زنجیره هم که 5 تا داریم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. تو این زنجیره ها 4 تا زنجیره است، ما 4 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و توی این زنجیره که 5 تا پایه بافتیم اینجا هم یه دونه، رو هم دیگه میشه 5 تا. اینجا 4 تا، اینجا هم یه دونه. 1 2 3 این هم 4. یه دونم توی این قسمت. اینو تا آخر انجام میدیم و برمیگردیم. دوستان ببینید این نخ رو هم میام حین بافت میذاریم و توی این قسمت ها میبافیم، مخفیش میکنیم در حقیقت. یا از این طرف میتونیم بذاریم یا از این طرف. 1 2 3 و 4. اینجا هم یه دونه. خب رسیدیم به این قسمت آخرش. اینجا ببینید اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میزنیم و توی این قسمت اینجا 4 تا پایه کوتاه میزنیم. 1 اینجا بافتمون میخواد برگرده. 2 3 4 دوباره این نقطه اتصالمون یه دونه میبافیم و این طرف هم مثل طرف قبل مقابلش میایم توی اینا 2 تا میزنیم. 1 2 و توی این قسمت یه دونه که با هم دیگه بشه 3 تا. دوباره اینجا 2 تا. 1 2 و این قسمت توی این فضا هم یه دونه مثل طرف مقابل. اینو هم تا آخر ادامه میدیم. خب رسیدیم به این قسمت بالاش. ببینین اینجا هم 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 یه زنجیره میزنیم و کارمون تموم شد. این نخ رو هم میبریم پشت کار و مخفی میکنیم. این از این قسمت کارمون. 2 تا از اینا رو ما لازم داریم، پس یه دونه دیگه هم میبافیم، اتو بخار میزنیم و برمیگردیم. خب دوستان برای این کیف ما احتیاج به کناره هم داریم که میایم و در ابتدایی گره میزنیم، یه گره خفت و 16 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. این اگه خواستیم کناره کیفمون پهن‌تر باشه میتونیم زنجیرهامون رو بیشتر بزنیم، اگه دوست داشتیم کوچیک‌تر باشه میتونیم کمتر بزنیم. کارو برمیگردونیم، از این قسمت برآمدگی شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه.
روی برآمدگی های پشت هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافیم. این دوتا، این 3، این 4 تا انتهای رنج میبافیم. خب انتهای رنج روی دونه آخر که 15 هست میزنیم. الان یه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. از همون خونه اول شروع میکنیم به بافت پای کوتاه. این 1، ما 15 تا پای کوتاه توی هر رنج باید داشته باشیم. 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، اینم از دونه آخرمون. 15. یه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم دوباره و از همون خونه ببینید اینجا شروع میکنیم به پای کوتاه زدن. 15 تا توی هر رنج به صورت رفت و برگشت. این کار رو ادامه میدیم تا به اندازه دور تا دور کیفمون میبافیم. این قسمت میریم میبافیم، کنارمون رو برمیگردیم. خب دوستان عزیز، من کناره رو بافتم. یه طرف از کیفم هم بس کردم. ببینین کناره که میبافیم نخش رو قطع نمی کنیم که اگه وقتی که وصل میکنیم کم یا زیاد باشه بتونیم بشکافیم یا دوباره ببافیم. خب برای وصلش میایم این راسته کیفمون به سمت بالا. ببینین این قسمت واروش، این قسمت راسته. نخمون رو یه گره میزنیم. الان میایم ببینید این قسمت اینو میگیریم و از این برم اینو میگیریم و این نخ رو از همشون رد میکنیم. این نخ داخل میمونه. دوباره میایم یه دونه از این و ببینید این قسمت رو از این ور میگیریم. هر دوتا گیسبافت رو با هم دیگه میگیریم. نخ سر قلاب اول از این بیرون میاریم، بعد از این و در آخر کار از این بیرون میاریم. به ازای هر رنج یه دونه از اینا ما باید با هم دیگه وصل کنیم. ببینید الان میایم این قسمت و بعدی اینو و از همشون بیرون میاریم. دونه بدون این کار رو باید انجام بدیم. میریم سراغ بعدی. اینو میگیریم، این بافتم از این قسمت میگیریم. نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. این نخ هم قابل تنظیمه. دوباره میریم بعدی. ببینید اینجا و بعدی از این طرف میگیریم، نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. دوباره میریم دونه بعدی. این دونه از اینجا، ببین نخ از این قسمت بیرون اومده از این خونه، پس میریم توی خونه بعدی. دوتا گیسبافت رو میگیریم و از همشون بیرون میاریم. دوباره بعدی از این قسمت میبریم داخل و از همشون بیرون میاریم.
و بعدی این از این میگیریم، این دوتا هم از این ور میگیریم، نخ سر قلاب اول از این بیرون میاریم، بعد از این و در نهایت از این بیرون میاریم. دونه به دونه بعد این کار رو انجام بدیم. میریم سراغ بعدی، این از این، این هم از این میگیریم، نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. خب اینو باید دور تا دور ببافیم و وصل کنیم. میریم این قسمت هم وصل میکنیم و برمیگردیم. دوستان من نکته رو که فراموش کرده بودم بگم اینه که بهتره با مارکر، ببینید این قسمت رو بذاریم با مارکر وصل کنیم همه قسمت ها رو که یه وقت کم و زیاد نشه و درست وصل بشه. اینو من فراموش کرده بودم بهتون بگم. خب دوستان من دو طرفش رو به هم دیگه وصل کردم. الان باید روی اینا یه ردیف پای کوتاه ببافیم. پس بدون اینکه نخو قطع کنیم میایم و شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه. خب ببینید یه زنجیره میزنیم و شروع میکنیم به پایه کوتاه بافتن. روی تک تک اینا باید پایه کوتاه ببافیم. دو تا گیس بافت رو با هم دیگه میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. اول روی کناره، تا برسیم به اینجا. رسیدیم به این قسمت، اینو میبافیم. بعد اینجا شروع میکنیم به بافت پای کوتاه. روی هر کدوم از اینا هم یه دونه پای کوتاه میبافیم. الان اینا 5 تا هست، باید 5 تا پای کوتاه بافته بشه. دونه به دونه میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب رسیدیم به این قسمت. ببینید زیادی نخواهم من بین بافت مخفی کردم. الان اینجا یه پای کوتاه، میریم این قسمت یه پای کوتاه، اینجا هم یه پای کوتاه. دوباره روی هر کدوم از اینا یکی یه دونه پای کوتاه میبافیم. میبافیم، ادامه میدیم و برمیگردیم. دوباره رسیدیم به این قسمت کارمون، پای کوتاه میبافیم. اینجا هم یه دونه پای کوتاه. و روی تک تک اینا دوباره پای کوتاه میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب رسیدیم به آخر رجمون. یه رج هم پایه بست یا شلال میزنیم. ببینید اینطوری مارکر رو میزنیم که گم نکنیم. یه رج روی تک تک این پایه ها پایه بست میزنیم. پایه بست میزنیم تا برسیم به اینجا. خب بافتیم تا رسیدیم به این مارکر. نخمون رو کات میکنیم. این مارکر رو بیرون میاریم. نخ رو از این قسمت بیرون میاریم. و ببینید از اینجا نخ رو بیرون میاریم و دوباره برمیگردونیم سر جای خودش. با یه قلاب نازکتر اگه انجام بدیم بهتره. نخ رو میبریم پشت کار و
از این قسمت بیرون میاریم. همینجا هم برای که محکم بشه یه گره میزنیم. خب گره هم زدیم، محکمش میکنیم و توی این قسمت ها نخ رو مخفی میکنیم. و زیادی نخ رو میچینیم. این از کیفمون. الان بریم برای دسته های کیف. کیف باید یه اتو بخار خوب بخوره. پس یه بخار خوبم میدیم و میایم دسته ها رو با هم دیگه میبافیم. خب دوستان عزیز، این کیف من تا اینجا هست که من دستش رو درست کردم، یه دونش رو وصل کردم و الان یه دونه دیگه رو میخوام با هم دیگه درستش کنیم. خب برای درست کردن این دسته کیف من اینو انتخاب کردم که حدوداً 30 سانتی متره. میتونید اگه شما خواستین بزرگتر باشه یه چیزی رو انتخاب کنید که بیشتر باشه. الان میایم حدوداً 11 بار اینو دور این قسمت میپیچیم. ببینید شروع میکنیم به پیچیدن دور این. طوری هم میپیچیم که روی هم دیگه نیفته. این 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اینم از 11. خب الان نخ رو کات نمی کنیم. میایم و یه نخ کوچکتر رو انتخاب میکنیم. خب این نخ کوچکتر رو من بریدم، میام از بالای این رد میکنم. این قسمت رو گره میزنم. یه گره محکم میزنیم. خب یه نخ دیگه هم میاریم برای پایینش. این قسمت هم باید دوباره رد کنیم و گره بزنیم. پس این کار رو هم انجام میدیم. برای پایین کار اینا هم رد میکنیم و گره میزنیم. خب الان میایم اینو بیرون میاریم. درست نخامون رو مرتب میکنیم. ببینید از این نخی که گفتم نبریمش. میام از بالا شروع میکنیم. این نخهای بالا هم قشنگ میاریم توی کارمون. یه سان یا 2 سان میذاریم برای دوخت و بعد شروع میکنیم به پیچیدن دور این کار. باید محکم بپیچیم که باز نشه. ببینید دور تا دور محکم میپیچیم. این نباید روی هم بیفته، باید محکم هم باشه که باز نشه. اینو تا انتها باید بپیچیم و محکم کنیم. هر از 1 سانتی هم که پیچیدیم قشنگ بهش حالت میدیم که کارمون خوش حالت بشه. اینم وقتی میپیچیم نباید روی هم دیگه بیفته، باید درست کنار هم باشه. پس اینو میریم تا پایین.
دورش میپیچیم و برمیگردیم. محکم باید بپیچیم و روی هم نیفته. پس میریم این کار رو انجام میدیم و برمیگردیم. ببینید دوستان، تمام این نخهایی هم که از بالا زیادی هست قشنگ میاریم توی کارمون که وقتی که میخوایم بپیچیم این نخها رو هم دور کار بپیچیم. خب اینو ادامه میدیم. تا بالا برای این کار رو انجام بدیم. خب تا انتها من این رو پیچیدم. الان برای پایان کار ببینید یه گره میزنیم اینطوری سرش که محکم بشه. و اینو محکم میکنیم. یه مقدار نخ هم میزنیم برای دوختش. خب ببینید دوستان، من اینو که وصل کردم این بند رو حدوداً از هر طرف 10 سانتی متر فاصله دادم. ببینید از این قسمت 10 سانتی متر میشه، از این قسمت هم 10 سانتی متر. بعدم با سوزن و نخ این رو میدوزیم به این قسمت. پس اینو من اندازه همین، خب سوزن و نخ آماده میکنیم و درست مقابل اون دسته طرف مقابل و اندازه هم دیگه اینو وصل میکنیم. خب اینم از پایان کیف قشنگمون. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید. از اینکه با من همراه بودید ممنونم.